$4 $3 $3 $5 $5 $2 تو $19 فقط اینو میده $19 همسن همچون فقط یه لامپ دلرما بخرم اون لامپش خیلی کم میده آره 10 نفر آره کردم بعد هفته دیگه چیزش کنم اینترودیوس کنم تو؟ که تو یا تو اینترودیوس کنم؟ نه دیگه اینی که اینا با من این کار کردن همه رو شناختم منم خیلی دارن it's bad نباید اینقدر اد بکنن به این زودی بعد بیزنس بزرگ نمیشه همه رو میندازن بیرون میدونی؟ که 10 تا سیلز رو بیا اد کنی نه به من ربطی نداره من که ورتیکالم ولی اینا هانترن یعنی منن ولی من اینا هوریزونتالم من ورتیکال هانترم خواهم گفتش آفرینش را جمعه قرار بیارم جاب جدید که میخواد به PwC خوبه؟ خب بیسش 200 هست بیسش کسیه؟ کمپانی ادوایزری است دیگه الان بیسش چقدره؟ الان بیس تو چقدره؟ 170 200 تا؟ چجوری جمع پیدا کردی؟ معمولا بعد از کار من اونه سخت‌تر میشه کاره؟ نه فرق داره ادوایزری هست کامیشن هم میسازن؟ بونس میسازه مثلا 250 تا 300 تا مکس بیشتر نمیسازه خیلی ولی خوبه بیسش بالاست خوبه خوبه شوهرش چی؟ از من خیلی بالاتره بیس The speed limit is 100 آفر kilometers per میارم hour. آفر چیه؟ مگه انترویوش نکردن قبول نشده؟ نه خب باید آفر بیاد که قبول بکنه دیگه اینترویوهاشو پس شده؟ آره بیویو برو خب دیگه اینترویوشو که پس شده بیسش هم معلومه دیگه چیه فقط بعد یه چیزی ساین من فکر نکنم 200 خیلی نیست به من نمیدن 200 به اون بدن شاید کار بهتر خب گشت پیدا کنم نه اکسپریانسی نداره it's okay بگیره بود کنم خوش میاد بیرون شایش نمیگه چیزی مردانم بود در نمید نه کمپانی خوبه PwC و دیلویت و CGI اینا خیلی خوبه شوهرش هم دیلویته؟ نه سیتریکس شاید خوبه؟ دسکتاپ ویژوالایزیشن میفروشه لپتاپ دسکتاپ و اینا فرق داره اون پرادکت میفروشه داشتم منم اینجا به دنیا آمده الان بزرگ شدنم همکارش مورد ولی بک‌گراندت شکل اون بدتره بانک اکانتشون میخوان اینوستمنتاشون میخوان کیو؟ من خواهرم پیستاباشو میخوان چقدر